بله ها. الان بگو برارم که وظیفه‌ای که به تو بسپردم چه کار کردی؟ همه را انجام دادم دیگه. چند نفر تیار کردی اشتا آدمایم؟ یک سه چهار نفر با استعداد خوب پیدا کردن که قراره که دیگه بیا این فیلم خودش را بسازه. نفرات تعبدیلی هستم. بله هم در جمع پشت بکن. یعنی فهمیده هم به فیلم کار بکردن سابقه دارم. ها دیگه میبینم چیگاه امتحان خور میدم خوب بود نبلا رخصت بکنه میرم. کجای؟ یا الله سلام علیکم مونده نباشه. بفرمایید. خوش آمده. امینا؟ بله ما بیامدیم ما بیامدیم امینا بیامدیم به تکبری به تلویزیون فیلم بازی کنیم ما پخش کنیم انا نامی رو به تکبر رو بزنه بگو که چند ما پول میدم به خاطری که اوزا کشمیشیه. شما به می تیپ و قیافه آمده؟ بله به می تیپ و قیافه آمده؟ شاید که قیافه چکار شده؟ سرکنه این رختا این کوشا خونی ما تحریک بیده گلام برق ما روشن نمیده کوشا هنی منه سهیه برارمه این چیز شمانیه؟ این چیز شمانیه؟ این برا تحریک بود کله پینک ما بخور به دیوال آینک بشکن یا رنگ کلکی در که خونی مانه میگم در آمان کم احترام بگی. بله؟ کم احترام بگی نه خارج آمده. خارج؟ ها. پیاده آمده رو بالش خواهد شوک دیگه پنازه. خارج آمده ها؟ یعنی میمون نویزی که تو در مقابل ما که خارج آمدم میمون نویزی میکنی چی رقم؟ آگه راسته ببینید مدام مقامیت بیاقلی نکنی که میمون خیریجی میمون کنی و همینی ما خود با گشتگی میشا خونی ما لباس میره ما طور میمون کنی یا شاید به دو تا گرمیش تو سی حالا توی اینجا بیامده که دیگه با مفت بزنی. چه کار همه به تکسی شیشته ای؟ مثل اون مازدا همسای مناسبی تو هم توفنگ هم بزده باشن که خدا با ما شاپ سره دار. اولا روزی که من به دنیا آمدم وقت توفنگ نبود ریک جیب خیلی بود برار جو بله. حال تو ازی به ما بگو که سابقه کار کردم تو به سینما و هنر چه سابقه داری؟ من اگه راست بپرسی یک چک شیر به سینه مادر خونه خوردم هر چی خوردم به شیر چوشه سینما کار کردی؟ سینما و هنر فیلم سینما و فیلم چیه؟ دیگه طالب دیگه جان فیلم کار کردی. بله یا بگو دیگه. فیلم کار هر روز زنی رو من ری میکنه برم پیمرو چه فیلم؟ خیره باشه براره به الان تو به ما بگو که درس خوندی؟ بله درس خوندی؟ درس چه؟ الاف کنه تو به کجا کلام شدی؟ من به خونه پیشون سرا خوب بگه تا صرف چند مکتب آها روز اول برم تو با مکتب معلم صاحب گفتن تو به درد جامعه نمیخونی نه یا گفتم با خاکی تذکره داری یا نه؟ تذکره؟ بله یا گردنم بند باشه که من بی تذکره یم او هم که برفتم گفتم چیزی تو نمیتونی نمیشته کنی زاد و ولد ندارم خود تو به درد کی میخوری؟ به درد چی میخوری؟ به درد نانی خوب یاره فکر نکنم که تو به درد نانی خم بخوری استعداد دارم انشالله خیره باشه نه هرچی به دک باشه به کفگیر برام زنده باشید بیاین خب اسم از اینا نوشته کن نوشته کن یک خواهشی بکنم بفرمایید از این بزرگا مافه بچه ها خود بشینم یار کار کمال داری خدایی از تو بیشتر ببینه اگه چوب کنم خیلی خوشحال میشه دیگه به خاطر که صدا فهمیده شه بگم بله شما اسم شریف خور بگی شریف بچه همه من نانه مدار گفت طور آخ میکنم شیر سینی خود به تو به ایل ندارم نرو که به فعل و مکار نیه نه برو جو اسم شریف خور پس چشم شو مدار خور میگم هم شریف بچه همه من مدار گفت شیر سینی خود به تو به ایل ندارم نرو عزیز من اسم خور بگو عزیز کو خاصی کو عزیز بچه باجی خسور خوشو من رو تا پیار مندیل خوب بزن به زمین گو آخی راک باشی بگو اسم شاهزاده خود میگی یا نه؟ شاهزاده نانی منه و کارم نانی من شاهزاده اما اسم نانی تو نمایمه تو هم اسم خور بگو کنشته کنو اسم من؟ ها
کوی میگه شاهزاده. پس از اون همه چی میگفتی؟ یعنی توی تو به حساب عزت و احترام و تربیه فامیلی چیز هم میفهمی؟ برابر یک سر سوزنه. سیه نوشته که اسمی نوشته کن. نوشته. بگو مدری یا پیری؟ بگو اسم خود خو اسم پیار خو بگو گیلک ولد مدر می. اسم پیار خو بگو گیلک ولد پیار می. ولد پیار می دیگه با ولد کاکا کو بگو. ولد پیار می. پیار تو اسم نداره. خانده. خانده. گیلک خانده نوشته کن. خانده. پیار من سیدو. او اسم لالا خوردمه. من لالا تا چی میشناسم؟ همین لالا خوردگاه خود شمانه. ای خورده؟ ای امان از این جمعیت موشم کلمتره. اسم از این کجیر برار جنگی. کجیر برار جنگی. کجیر برار جنگی. خب اسم از این دیگه کی؟ مدر پیار آخ کرده. دارم هم باشه مدر هم آخ کرده پیارم. لب بخندی بخوره بخندی. اسم بگو اینا آثار عتیقه یا اسم عزیز زیقی و زاغمه در دو را لالومه. یک کتابچی پوری ما اسم عزیز. نه میریم که کیسه گونی نوشته کن. یاره بله می نوشته میکن. میگم ایسته لواج شو. بگو نمیشم. سگو امین تاک از پیش خود پاک کن با همه نگه سرگی. داری تو شروع کنی بخیر. شروع کن. چی را کمادن پیش خود پشت پیران بکار بگیرم تو همین تناک را کماد داری بابا تاری که از اونی بیشتر پاکه. کله گردی توش چی را کمادن یه اصلا به روی اردونی نداره این به اردونی کنون نشده خیلی باشیم تو هم بگیر. با خود بیشون بردونی به کجایه. سریع برای من گوشا خود را که من وقت ندارم برای جوایه همین گوش من. گوشم وای دیگه هم باشیم. سکو برای من انار وقت امتحان دادن خب امی کامرا و عربی تو میبینی بیشترش همینا. امتحان شروع میشه بفهمید بله یا خب گوشا خوب فکر خوب حالا کار خوب بگید خیلی یک نفر فکر و عبدال میاد و تو میگه براتون به دوزی گرفتم انام اصل عمل تو اینجا چیه؟ براتون به دوزی گرفتم تو شرم عیانه داری؟ ها؟ بس میکنه تو چی ده هموندمی تو؟ حالا وقت دوزیه من تو وقتی امتحان میگیرم امتحان میتونی که کردم دوزی من دوزدم تو منو بگیره در کیلو تریاک چیز ترار میگه بری زنیاتی پیش ما آخی من اصلی امتحان میگیرم که فیلم صاحب کنیم امتحان من به تو قرار بود توی عذری تو حقوق بدم خود دو عدد علم دوست میخونی حالا مثلا به تو بگم آها بی مثلا بگو چی همادم این با استعداد مینه نه من یعنی خود بیارم با استعداد تو میگی تو این که زنده جور میبشینانه تو تختکر بیشی برتر است بالا فس نکن بابا سکو دست خوری علگی من دیواری رو خود تکیه میدی بسیه ببخش برو تو سکو برو سکو برو ها تو فکر کوی از نفر عبدی بیای و تو میگه بیبی تو محتاج شده اکل عمل برو چی رسک چی رسک آدمی تو بس میگم برشیده که تو این بیخی بی برای تو بی بس تو چرا مادر خدا تک شده درست کنم سر جا خود بگیم که میگه بگم و تو بتونم که هیچ شفاخونه تو رو قبول نکنه تو قبول میکنم برو بشی بیا از این من مال کامیاب شدم برو بشی دستا خیبته که برو برو تو رخصت برو تو بشی برو بشی از من امتحان آخی بیا از این امتحان دو شرف خود بکنی بستاش از تو میپرسه اینا رخصت کنه که بشی کمقت کشی برو بشی غلط افتاده
میگم باشه خودی از این ریچودی کنو که یه آدم مثل از اون تکلیف داره برو آنجا سکو اگه تم مثل از اون کمی بشینی بچه بیایی تکمی سادی دیونی که تو هم آماده رخصت کنم برای رفیق گردن تو بردشه لالا از تو خیلی هوشیارتر به شرطی نیست کردی چه بیاد پوشیدی حتما نپوشی بشی کم قبطشی خب یعنی تو به فیلم هنر کار بکردی یا نه؟ لالا گردن من از تو بیشتر مستریع برای من خوبه سکو برای تو فکر کوی یک نفر از دور میای و تو میگه پیات و دون مرده از عمل تو چیه؟ پیات برو بشی برو مدرن جوونی برو بشی برو چی میپرسه؟ خب سرگی اینا روی اردونی ندارم اصلا سر اینا به فیلم هنر رو نمیشه هر چه که از اینا پولی از این بطر و از این بطر امون به سر را طال امتحان نگید این سکر چه رقم سرگی باشه خودی کنی گردی خو خری میفهمی تو به اردونی کار بچونی آخی تو یک روزن اگه به فیلم هنر کار کرده بشی سر کرده بشی تماشا کرده بشی سر تو ما میشه متاسفانه شما اصلا روی هیچ چیز نداره بیتر عزیز تو بیا بری اینجا فیلم بسیدی به درد فیلم ساختن برو نمیخوری برو چارتا میش خیلبو که به جلو کن و بنار به چلو نگه بیتر آخر آقا بعد بپرسه خیر لالا تو یک سوال نگه مردن این ماتار همه هیچ سکو مردن و دوستی و ماتار همه سرناخ و گذشته یک سوال نگه سوال میکنم خب تو فکر کن که تو یک آدم عدم شهید تکه تکه تریش تریش در بدن تو چه چوبی؟ برو اینجا کلاپ احتیاج بدی خدا تو نره بلند تو چه لحظه که استفاده کنی؟ سکو تو چی میشه؟ به چی رقم خودش ما گفت کنم؟ چرا؟ بگو به چی مدل خودش ما گفت کنم؟ به چی مدل؟ ها چرا مدل تو در بداری؟ آخه تو بزید که راست میگو اینا خودش شما با در دیگه نمیکنه بیا جلوشو که تو به درد هیچی نمیکنی حساب نباده فقط رخصت بینا که برو ما اشتباه کردیم برو بده عجم اصلا نفر بده کجا اصلا نفر ها اصلا سلام افتو برو تو ادام کلاه خوردم برو مدوی از آن لحظه تو مقدم به کوچه بیا خدا نمیدی آتش به بخشی داره بسه عجم برو جلوشو ده بده رخصت از اینا شیرین نیم شما برو خوبست تو بده خیراته یاره من اشتباه کنم در من نفر برو اصلا من اشتباه کردم که تو جلوره ایستاد کردم که تو بری یک 4-5 نفر آدما با استعداد فهمیدی پیدا شدی اشتباه از منه که من به افغانستان آمدم که فیلم بسازم خب چیکار کنم تا منطقه هرچی گشتم از 24 نفر با استعداد رو پیدا نکردم یعنی این به اون منطقه از اینا استعداد داره این 3 نفر بود همین 3 نفر بودم بعد مالا فایده نداره اینجا فیلم ساختن بله پس من برم خارج